اگر با مشکلات قانونی مدنی یا جنایی مواجه شدید، مهم است بدانید در ترکیه چطور میتوان وکیل گرفت و کمک قانونی به چه صورت می باشد. اگر مورد یا مجادله قانونی دارید، وکیل میتواند از طریق ارائه خدمات ذیل در برطرف کردن آن شما را یاری دهد. ارائه مشاوره یا پیشنهادات قانونی، تشکیل پرونده دادخواست یا ارائه مورد قانونیتان به نمایندگی شما در دادگاه. قبل از اینکه وکیل بگیرید، باید از داشتن مدرک او مطمئن شوید. می توانید با اضافه کردن نام خانوادگی و شماره مدرک هر وکیل بر وبسایت کانون وکلا از وضعیت حقوقی وکیل مطمئن شوید. داشتن قرارداد کتبی با وکیل که جزئیات نمایندگی یا خدمات را شرح دهد، گرچه الزامی نمی باشد، اما امر مهمی است. همیشه به خاطر داشته باشید که وکلای خارجی غیر ترک هرچند در کشور بومی خود صلاحیت کاری داشته باشند، اما در ترکیه نمی توانند کار حقوقی انجام دهند. وکلا در ترکیه مستحق مبلغ قابل پرداخت برای خدماتشان می باشند. شاید شما با مبلغی بالاتر از پایین‌ترین مبلغ ممکن مواجه شوید. به خاطر داشته باشید که علاوه بر هزینه وکیل، شما مسئولیت پرداخت هزینه‌های ذیل را به عهده دارید. هزینه‌های ثبت نام، هزینه‌های دفتر اسناد رسمی، هزینه‌های متخصصین یا شاهدان در صورت نیاز، هزینه‌های ایاب و ذهاب وکیل در صورت توافق قبلی در قرارداد. همچنین لازم به ذکر است که اگر دادگاه در مورد دعوی شما در برابر شخص مدافع رأی مثبت ندهد، شما مسئول پرداخت کلیه هزینه‌های دادگاه و وکیل طرف مدافع می باشید. اگر قادر به پرداخت هزینه‌ها نمی باشید، می توانید برنامه کمک قانونی عادلی یاردم را درخواست نمایید. برای درخواست کمک قانونی، باید شخصاً به کانون وکلا که مؤسسه حرفه‌ای وکلای هر استان می باشد، مراجعه کنید. آنها صلاحیت شما برای کمک مالی را بر اساس موارد ذیل خواهند سنجید. مورد قانونی شما، بدون در نظر گرفتن رأی دادگاه در مورد آن و وضعیت مالی شما. شاید لازم باشد مدارک شهودی مثل سند فقارت صادر شده توسط مختار ارائه دهید. همچنین می توانید با سازمان‌های اجتماعی مدنی که می توانند اطلاعات مفید به شما داده یا شما را به کانون وکلا ارجاع دهند تماس بگیرید. کمک قانونی می تواند شامل موارد ذیل باشد: حقوق شخصی و خانواده، حقوق استخدام، اعتراض قانونی علیه اعمال اداری، حقوق اعصار و ورشکستگی. کمک قانونی همچنین می تواند شامل موارد مربوط به قوانین افراد خارجی و حمایت بین المللی شود، مثل اعتراضات کتبی علیه تصمیمات گرفته شده در مورد درخواست‌های حمایت بین المللی، دستورات اخراج از کشور، بازداشت اداری یا مجوزهای مسکونی. بنابراین چه وکیل خصوصی بگیرید و چه وکیل از طریق کمک قانونی در اختیارتان گذاشته شود، وظایف وکیل یکی می باشد. او رازدار اطلاعات محرمانه شماست. مدرک شما را محفوظ نگه می دارد، کار را تا پایان دنبال می کند، از تضاد منافع پرهیز می کند، اطلاعات پرونده شما را توضیح و منتقل نموده و بهترین نفع شخصی شما را در نظر دارد. هدف این ویدیو صرفاً اطلاعات رسانی است و تولید سازمان غیرانتفاعی Refugee Solidarity Network با همکاری حقوق پناهندگان ترکیه می باشد.